رسیدیم به درس پنجم کتاب vocabulary for IELTS و امروز داستان ما در مورد study, education and research هست. یکی از موضوعات بسیار بسیار پر بسامد توی امتحان IELTS. خب به هر حال در مورد زندگی شماست. چی کار میکنی؟ چی دوست داری؟ پیش زمینه چیه؟ تحصیلاتت چیه؟ چه کاری رو انجام میدی؟ اینا همه سوالایی هستن که به طور روزمره باشون در ارتباط هستیم. و بعد توی رایتینگ هم اینها خیلی پربسامدن، به خصوص مثلا فیلد استادی و ایژوکیشن و سوالای مختلفی مطرح میشه. مثلا اینکه مدرسه خصوصی بهتره یا دولتی، private education or public education, private schools or public schools. سلام دوستان، نادیه هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. اینجا کلا در مورد زبان انگلیسی و آماده شدن برای امتحان IELTS صحبت میکنیم. پس اگر این موضوعی هست که دوست داری حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که بعدش بتونی ویدیوهای آینده رو ببینی. خب با تمرین اول شروع میکنیم که عنوانش study هست، مربوط میشه به مطالعاتتون یا education. و تمرین 1:1 میگه قبل از اینکه متن تمرین 1:2 رو بخونی این سوال ها رو جواب بده. علت این که توی هر درس اول ازت میخواد که جواب سوال ها رو بدی اینه که هم ذهنت آمادگی پیدا بکنه که چه مطالبی قراره کاور بشن، پس هدفمند میری سراغ متن، و همین که بگه ببین الان متوجه بشی چقدر دایره لغتت هست و بعد از اینکه این درس تمام میشه چقدر به این دایره لغتت اضافه میشه. اوکی؟ قسمت اول Do you prefer میشه ترجیح دادن. Do you prefer to study at school or college in a library at home? کدوم ترجیح میدین؟ Do you study best early in the morning؟ یعنی بهترین زمان درس خوندنت کیه؟ ببینید study best. I study best in the mornings. I study best in the evenings. I study best in the afternoon. Right? پس اینو انتخاب کنید. Early in the morning، صبح زود، during the day، در طول روز، و at night داریم. یک نکته اینجا اضافه بکنم، فقط حالا جنبه مروری داره برای بازه‌های زمانی و اینکه چه حرف اضافه‌ای براشون استفاده بکنیم. مثلا برای morning، afternoon و evening از حرف اضافه in استفاده میکنیم چون بازه زمانیشون بزرگه، پس میشه in the morning, in the afternoon, in the evening. اوکی؟ بعد برای شب فقط و فقط برای شب استثناءً از at استفاده میکنیم. at night. باز ظهر چون یک نقطه خاصه 12 ظهر میشه at noon و چون نیمه شب یک نقطه زمانی خاص هست میگیم at midnight. و برای سحر میگیم at dawn. خب سوال سوم Do you prefer to work with friends with background music in silence؟ حروف اضافه رو حواستون باشه. In silence with background music with students. پس دوست داری با دوستانت درس بخونی، میخوای وقتی که درس میخونی توی پس زمینه آهنگی پخش باشه، یا اینکه دوست داری در سکوت درس بخونی. اوکی؟ خب بریم سراغ تمرین 1:2 که به هر حال یک متن ریدینگ داریم. یک سری لغت جدید بهتون داده و اینا رو باید توی متن در جاهای صحیح استفاده کنید. معنی کلمه concentrate تمرکز هست که همانیش میشه چی؟ focus. right? focus. learn رو داریم که یعنی یاد گرفتن. یک کلمه دیگه هم میگم acquire یعنی کسب کردن. البته ببینید به معنی یاد گرفتن هم هست، ولی وقتی که این یادگیری به صورت اکتسابی باشه. مثلا شما ممکنه یک سری مهارت ها رو توی محیط یاد بگیرید، یک سری ها رو باید برید مدرسه یا یه استاد، یک معلم بهتون یاد بده، اون میشه learn. تفاوت جزئی که داره توی اینه، وگرنه هر دوتا acquire new skills or learn new skills دوتاشون هم معنی هستن. overcome or manage. right? manage یعنی هندل کردن. هندل رو هم واجب شد بنویسم، هندل. پس چیزی رو مدیریت کردن، از پس چیزی بر اومدن میشه to overcome. مثلا خیلی با fear استفاده میشه، روبرو شدن با ترس هامون.
to overcome your fears. Okay? کلمه بعدی organize داریم که میشه مرتب کردن یا سازماندهی کردن، سازمان دادن، right؟ بعد organization داریم که میشه سازمان، right؟ از همین میاد. study خب درس خوندن، take گرفتن. حالا باید ببینیم توی چه عبارتی قراره استفاده بشه، بر اساس اون میتونه معنیش کمی فرق بکنه. teach آموزش دادن، review مرور کردن، revise که به معنی تصحیح کردنه، همچنین edit اینو اینجا اضافه میکنم. اوکی؟ یا حتی correct. بریم سراغ متن. Even the most studious among you will probably have difficulty studying at some stage in your academic career. میگه حتی اون دانشجوهایی که میگه you منظورش شما هست، دانشجو هست، حتی پرتلاش ترین شما، studious یعنی hard working، خب سخت کوش، درس خون، will probably have difficulty studying. بعضی وقتا در یک سری از مقاطع در واقع اون دوره آموزشی academic career، یا حالا اینجا میگه شغل آکادمیکی ولی به طور کلی منظورشون دوره آموزشیتون هست، به هر حال با مشکل درس خوندن روبرو بودین. اوکی؟ academic career رو هایلایت کنید. if or when this happens، اگر این اتفاق بیفته یا زمانی که این اتفاق بیفته، the only way to blank this problem is to go back to basics. پس میگه تنها راهی که میتونی از پس این مسئله بر بیای یا این مسئله رو رفع بکنی اینه که برگردی. ببینید go back پس میشه همون همانیش return. go back to basics، برگردی به همون اساس، به اون اصول، به اون پایه برگردی. First, make sure اطمینان حاصل کنید you have a comfortable environment. پس محیطتون یه محیط راحتی هست. To blank in. To blank in. پس این یک phrasal verb، شما باید این رو در واقع تکمیل کنید. Some students need to have a quiet place or a quiet space to themselves. To themselves یعنی برای خودشون. بعضیا برای خودشون یک جا یا یک فضای آرومی رو احتیاج دارن، فقط و فقط برای خودشون باشه. پس I want a place to myself، یا مثلا we have the whole house to ourselves، مثلا یعنی امشب خونه مال ماست، یا امشب این اتاق مال منه. فرض کنید پدر مادر از خونه میرن بیرون، بچه ها میخوان جشن بگیرن، میگن که we have the whole place to ourselves، یعنی فقط مال خودمونیم، فقط خودمونیم و خودمونیم. okay? And can't blank if there are too many distractions. پس اگر distractions بچه ها tracked به معنی مسیر هست، tracked ریش است، this هم که منفی سازه، پس یعنی از مسیر اصلی منحرف میشین. اینها یعنی چیزایی که باعث حواس پرتی میشن. پس مزاحم یا حواس پرتی ها وقتی که زیاد باشن خیلی سخته که آدم تمرکز بکنه. درسته؟ Others need some sort منظورش میشه kind، right؟ معنیش میشه kind، یک نمونه از، یک جور. some sort of، some kind of. background noise، پس یک صدایی احتیاج دارن که پس زمینه باشه. such as music or the company of friends. the company of friends یعنی همراهی دوستانشون رو لازم دارن. okay? whatever your personal preference is. personal preference این رو هایلایت کنید. هرچی که ترجیح شخصیتون باشه. you need to blank this first of all. اول باید چه کاری بکنی؟ اول باید چه کاری رو انجام بدی؟ first of all یعنی قبل از هر چیز، اول از همه. پس first of all رو هم هایلایت کنید. next, make sure you have all of the equipment or tools that you need. بعد حواستون باشه، مطمئن بشین که همه چیز که هر چیزی که احتیاج داری، تمام وسایلی که احتیاج داری دم دستت هستن. خب قرار نباشه هر دفعه بلند چی بری. دقت بکنید equipment اسم غیر قابل شمارشه چون از اسمهای مجموعه‌ای هست و همونطوری که میبینید S
اسم جمع نمیگیره. پس بگین one equipment یا two equipment به یک شکل، اسم جمع نمیگیره، در صورتی که tools به صورت جمع اومده. For example, if you are blank a geography course، اگر که داری یک دوره جغرافیا رو میگذرونی and you have to blank about countries و باید در مورد کشورها مثلا یاد بگیری and their capital cities و شهرهایی که پایتختشون هستن، کپیتالشون هستن، then you will need to have your atlas to hand. درسته؟ to hand، دم دستت باشه. اطلست باید دم دستت باشه، اون نقشه جغرافیایی باید دم دستت باشه. if you're blank your maths همون mathematics هست که کوچولوش کرده، ریاضیات. پس اگر داری تمرین ها یا تکالیف ریاضیاتت رو انجام میدی، homework. خب برای homework یه دونه مترادف اینجا می نویسم براتون، assignment. اوکی؟ فرقش با homework اینه که معمولا homework رو توی مدرسه داریم، دبیرستان گاهی، ولی معمولا بعضی وقتا توی دبیرستان و عموما فقط توی دانشگاه ما assignment داریم. بله ممکنه توی دانشگاه هم باشه، ولی در حد مدرسه وقتی میگیم مشق میشه homework، وقتی میگیم تکلیف یا پروژه که کسی باید کار کنه میشه assignment. خب then be sure. ببینید پس ما قبلا make sure رو داشتیم اینجا، درست؟ و حالا اینجا be sure داریم. Be sure to find your calculator, ruler, protractor and compass before you start. پس protractor نقاله، compass که میشه در واقع قطب نما. مطمئن بشی که کلکولیتر، اون ماشین حسابت، خطکشت، اینا همه وسایل دم دستت باشه قبل از اینکه شروع کنی. Perhaps you're not preparing a homework assignment or project but are trying to blank for an exam. پس شاید نمیخوای یک پروژه انجام بدی یا یک تکلیف انجام بدی، ولی میخوای برای یک امتحان، یک اگزم آماده بشی. If so, you need to know exactly what is on your curriculum. باید حتما بدونی که اون برنامه چیه، توی اون برنامه درسیت چیه، چه چیزی مد نظره. You should also blank your notes and make sure that you have a clear understanding of what your lecturers have blank you. پس شما مطمئن بشی که اون نوتایی که نوشتی چیا هستن، اونا رو حتما بخون. یک درک واضح و مشخصی. ببینید clear understanding یعنی همه چیز برات مشخص باشه. بدونی که lectures میشه اساتید. پس lecturer میشه استاد، این اسش اس جمعه. lecture میشه سخنرانی. پس میگه قبل از اینکه بخوای امتحان رو بخونی یا خودت رو حالا بشینی آماده بشی، مطمئن باش که نوت‌هات دم دستن، نوت‌هات رو حتما بخونی، مطمئن باشی که درک واضح و مشخصی داری از اینکه استادها چه انتظاری ازت دارن و بعد بتونی خودت رو برای امتحان آماده کنی. Of course، البته people with a learning disorder، اون کسایی که اختلال داره فرایند یادگیریشون و حالا نمونه میذاره برای این learning disorders such as dyslexia که یه جور خوانشی هست، یه جور حالا بیماری، اختلالی هست که طرف نمیتونه تمرکز بکنه وقتی که میخونه، اون ارتباط معنایی و منطقی رو بین لغت‌ها، بین حالا سمبل خاصی هست نمیتونه برقرار بکنه، پس درکش کمی سخته براشون. may need to work harder، ممکنه احتیاج باشه که بیشتر تلاش کنن to work harder than others at، ببینید work hard at something اصطلاحه، یعنی برای چیزی سخت تلاش کردن. پس ما میگیم برای یا در چیزی، اونها میگن at. work hard at your studies. Okay? They need to work hard at their studies، خیلی سخت تلاش بکنن، as، چون که they often struggle، اکثر وقتا در واقع تقلا میکنن to read even relatively simple text، چون حتی در خواندن متن‌های نسبتاً آسون هم دچار مشکل میشن. خب پس relatively اینجا یعنی نسبتاً. خب
بریم سراغ ادامه متنمون. تمرین شماره 1-3. Now read the text again and find a word or phrase to match these definitions. پس حالی که جاهای خالی رو پر کردی، متن رو هم یاد گرفتی، حالا لغت‌هایی که معنی و عبارتشون معنی خود اون کلمه یا عبارت به اینها میخوره مچ کنید باشون. شماره 1 describe someone who studies a lot. کسی که خیلی خیلی درس میخونه، پرتلاشه. داشتیم دیگه. خب مثلا studious. بعدیش things that stop you from working. چه چیزهایی که مانع درس خوندن شما میشن، مثل distractors, right? A sound you can hear but do not actively listen to. مثل noise, right? 2 different types of homework or school task. 2 نمونه تمرینای مدرسه‌ای چجوریان؟ اینا رو بنویسیم. To study for an exam. Another word for syllabus. syllabus درسی میشه همون برنامه درسی که توی این درستون، توی این متنتون براش curriculum آورده بود. To check your work. خب To do something with great difficulty. یعنی کاری رو با سختی، با مشقت انجام دادن. مثلا struggle, right? خب تمرین 1-4 رو بررسی کنیم. Underline the correct words in each sentence. حالا این جمله شما، این جمله های 1 تا 8 یک سری لغت رو داره که بینشون، یعنی 2 تا گزینه بهتون داده، بینشون یک سلش گذاشته، شما باید اونی که صحیح هست رو زیرش خط بکشین. I would really like to learn about the ancient Egyptians. خیلی دوست دارم در مورد مصری های باستان یاد بگیرم. Learn about something. Okay? پس این رو حواستون باشه، چون بچه توی فارسی ما خوندن رو استفاده میکنیم. خیلی دوست دارم بخونم. البته یاد گرفتن هم استفاده میکنیم ها، ولی اینجا study استفاده نمیشه. I like to learn about. Okay? بعدش we need to find out or we need to know کدوم where to buy the tickets for the concert. بعد بدونیم we need to know یا we need to find out. بعد متوجه بشیم we need to find out. ببینید ممکنه مواردی هم پیش بیاد شما بگید نه ما میتونیم know رو هم استفاده بکنیم. منظور بهترین گزینه است اینجا و اینجا از دید یک محصل این متنتون رو، این درستون رو تنظیم کرده. بنابراین با این دید گزینه ها رو بزنید. خب مورد بعدی I got into trouble at school. I got into trouble این یک اصطلاحه، به درد سر افتادم. خب مشکلی برام پیش اومده. I got into trouble. خب at school دقت کنید، پس با حرف اضافه at میاد. Because I didn't know یا I didn't find out my multiplication tables میشه جدول ضرب. پس چون جدول ضربم رو بلد نبودم، I didn't know نمیدونستم، یادش نداشتم، خب این به درد سر منو انداخت. اوکی؟ تمرین شماره 4 I did well in the test. پس وقتی میخواد بگه که امتحانم رو خوب دادم I did well in the test. تستم خیلی خوب بود، عالی بود، امتحانم خیلی خوب بود. Because I had known یا I had learned how to spell all of the words on the list. حالا شما انتخاب کنید. شماره 5 Excuse me, do you find out یا do you know where the nearest police office is or the nearest post office is, right? Nearest نزدیکترین، post office میشه دفتر پست. Okay? شماره 6 It was difficult for me. سخت بود برای من. It was difficult for me to learn or to study at home. Because we didn't have a lot of space. چون خیلی فضا نداشتیم سخت بود که learn یا study که توی خونه درس بخونم. study, right? پس it was difficult for me رو هایلایت بکنید که بعداً بتونید استفادهش کنید. شماره 7 I want to learn how or I want to study how to drive a car. قاعدتاً I want to learn how to چجوری این کار رو انجام بدم, right? کلا خیلی از
ممکنه کتاب ها رو ببینیم یا انستراکشن ها یا ویدیوها که تحت عنوان ویدیوها یا متن ها یا کتاب های هاو تو هستن. یعنی چگونه مثلا این کار انجام بدم، چجوری نمره 7 آیلتس بیارم، چجوری مثلا امتحانمو پاس بشم. how to، به اینها میگن how to books or how to videos. okay. I think you can only really learn from or really learn with experience. You learn from experience. از تجربه هاتون یاد میگیرین. right. learn from experience. اوکی. خب اینجا یک بحث ارور کرده که میگه حواستون باشه بهش، که میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. یعنی واقعا جدول خیلی مهم و خوبیه. ببینید میگه know رو زمانی استفاده میکنی که already اون اطلاعات رو داری. پس وقتی اطلاعات رو من دارم و اونو میدونم میگم I know. find out زمانی که اطلاعات رو میخوایی تازه دریافت بکنی یا پیداش بکنی. خب study شما میایی درس میخونی، یه چیزی رو یاد میگیری. right. learn about a subject through books یا through a course، حالا یا از طریق کتابه یا از طریق گذراندن یک دوره تحصیلیه. خب و نکته بعدی این که ما بعد از study از preposition، از حروف اضافه استفاده نمی کنیم. اوکی. حالا learn get new knowledge or skills. توی فرآیند learn ما میایم اطلاعات یا حالا دانش یا مهارت ها رو کسب میکنیم، به دست میاریم. مثلا I'm learning English. خب دارم اطلاعات در موردش به دست میارم، دارم یاد میگیرم مهارت این که چطوری صحبت کنم. right. note that we say you are taking a course not learning a course. این هم خیلی مهمه. پس وقتی میخوای بگی من یک دوره رو برداشتم یا دارم یک دوره رو میگذرونم، شما از فعل take استفاده میکنین. take a course. اوکی. و نکته آخر توی بحث حروف اضافه شما میاید از about، form و to بعد از فعل learn استفاده میکنید. پس learn حروف اضافه که بعدش میاد چیه؟ learn about something, learn from something, learn to do. پس مثلا I'm learning about English, I learn from experience و I'm learning to draw. اینم به عنوان نمونه که توی جمله مثال براش داشته باشید. بریم سراغ تمرین 2+1. موضوعمون education. خب تمرین ما آدیو هست. replace the words in italics، یعنی اونایی که ایتالیک شدن، with one word. then listen to the recording and check your answers. پس باید اینایی که ایتالیکشون کشیده، به صورت ایتالیک اینا رو تایپ کرده، اینها رو یک معادل براشون توی این خطهای یعنی جاهای خالی 1 تا 10 شما قرار بدین. اوکی. Can you tell me about your early education? Well, I went to a school for very young children. که اینو براش گذاشته kindergarten که میشه آمادگی. From the age of 4. از 4 سالگی. From the age of 4. ببینین ترکیبش رو. And I remember that I didn't enjoy it very much at all. خیلی هم کیف نداد، خیلی هم دوستش نداشتم. I didn't enjoy it very much at all. ببین به جای اینکه بگی I didn't like it، از این ترکیب استفاده کن، برات نمره میاره. From the age of 5 to 11 school. خب خودم الان توی خوندنش گفتم این چیه. وقتی میگه مای، این قسمت که بچه گذاشته براتون توضیحات اسم اون مدرسه خاصه. مثلا مدرسه ابتدایی 5 to 11. اون مدرسه من که برای بچه های 5 تا 11 سال هست، حالا اسمش رو باید پایین بذاری. مثلا primary school, right? or elementary school was a little better. یکم بهتر بود. especially because my mom was a teacher in the school. نکته، اگر که شما specially داشتید یعنی بدون ای، خب میشه مخصوصاً، ولی چند مورد میتونه باشه، مثلا مخصوصاً x, y, z. اما اگر با ای شروع شد especially یعنی فقط یک مورد خاص. اوکی؟ به خصوص این که my mom was a teacher، به خصوص این که مامانم
یکی از معلم‌های مدرسه بود. She taught in the حالا اسم این younger part of the school and she was actually اتفاقاً my teacher in first level به جای level چی بذاریم؟ مثلا grade، مثلا class، ببینیم چی باید بذاریم. But when I went up to the older part of the school I didn't see very much of her. یعنی خیلی ندیدمش. اوکی؟ مثلا میخوای بگی که خیلی وقت ندیدمت یا کجایی، ناپیدایی، اصلا نیستی، خیلی کم این روزا میبینمت. I don't see very much of you these days. Right? این یک اصطلاح خیلی هم پرکار برده. After that I was lucky enough خیلی شانس آوردم. پس lucky enough هم یاد بگیرید. I was lucky enough to receive a chance to go to school without paying fees. Without paying fees میشه چی؟ free. حالا ممکنه باشه free education یا یک جور education که سوبسیدش رو دولت بده. اینها رو شما توی آدیو میشنوید و توی جای خالی قرار میدین. For a very good حالا اینجا from age 11 to 18 school این اسم اون دور است. مثلا اونجا مدرسه ابتدایی داشتیم، اینجا میشه مدرسه شما بنویسین. My parents couldn't have afforded to send me. Afford یعنی از پس هزینه چیزی برآمدن. پس نمیتونستن هزینه مدرسه رو بدن. My parents couldn't have afforded to send me to a not free school. Not free میشه چی؟ باید برش پول بدی. So it was a really great opportunity for me. حالا در ادامه میگه it was a حالا نوع مدرسه only for one sex school. پس سکولی بوده، مدرسه‌ای بوده که فقط برای یک جنسیت بوده. So there were no boys. پس فقط مدرسه دخترانه بوده چون هیچ پسری توش نبوده. درست؟ I'm glad خیلی خوشحالم. I'm glad I didn't go to a blank. حالا اینو بگین. For boys and girls school. یک مدرسه‌ای که هم برای دختر هم برای پسر، یعنی مختلطه. میگه خوشحالم به همچین مدرسه‌ای نرفتم because I think there are fewer distractions so everyone can just concentrate on their studies. چون اینجوری حالا مقدار حواس پرتی ها خیلی کمتره fewer و در نتیجه همه میتونن روی درس هاشون متمرکز باشن. پس شما اون لغت صحیح رو در جای خالی قرار میدین. اینجا توی باکستون در مورد ایست گفته که من قبلا توی ویدیوهای قبلی براتون توضیح دادم. میگم درس 1 و 2 بود. لینک ویدیوهای هر دوتا رو اینجا میذارم براتون. ایست میشه متخصص، اسم سازه و اگه آخر کلمه قرار بگیره یعنی کسی متخصص توی یک زمینه خاص. مثلا اکونومیست کسیه که متخصص توی بحث اقتصاد. ساینتیست متخصص علم و دانشه، پس میشه دانشمند. اوکی؟ پس اقتصاددان، دانشمند. فمینیست از فماین یا جنس مؤنث در واقع بهش علم کامل داره و ازش طرفداری میکنه، میشه فمینیست. و مارکسیست خب کسی که از مارکس، تئوری مارکس پیروی میکنه، میشه مارکسیست. اوکی؟ بریم سراغ مورد بعدی. تمرین شماره 2-2. اینجا word building داریم، subject داریم، person و adjective. پس architect که اینجا داریم که اسم رشته است، معماری باشه، شما برای person باید چی بذارین؟ مثلا architect. architecture اسم subjectش اینجا میشه architect. adjectiveش رو قرار بدیم. archaeological میشه مربوط به باستان شناسی و این صفته. خب پس باستانی مثلا و سابجکت بعدیمون بیولوژی، زیست شناسی، اکونومیکس، اقتصاد. دقت کنید که شکلای اینها کم فرق میکنه، همشون یک جور نیستن. مثلا لوجی داشته باشن آخرشون. خب جیولوژی، بیولوژی، جیولوژی، رایت؟ میگم شکلشون مثل هم نیست چون اکونومیکس یا آرکیتکچر باشون فرق میکنه. جیولوژی زمین شناسی چون جیو یعنی زمین. جیوگرافی یا جیوگرافر که اینجا داریم اسم فردش هست مربوط به جغرافیا میشه.
geographer جغرافیدان مثلا، journalist روزنامه نگار یا خبرنگار، languages میشه حالا رشته زبان، lawyer ببینید بچه ها law داریم، law تلفظ رو دقت کنید، law میشه قانون، lawyer میشه وکیل، mathematical که به معنی در واقع وابسته به یا مربوط به ریاضی میشه، AL پسوند صفت سازه و science رو داریم که به معنی علم هست خب یا علوم. تمرین 2 complete the sentences with suitable words from the table. پس اینجا جاهای خالی رو با یه لغت درست از این جدول پر میکنید. لغت خاصی نداره. dig به معنی کندن هست. You dig to try to find fossils. املای فسیل رو حواستون باشه. fossils و بعد ancient artifacts. artifacts میشه دستساز، چیزایی که دستسازن، مثلا دستسازه های انسان مثل اسلحه باشه، نیزه باشه، از این چیزا، یا کاسه باشه، کوزه باشه. مورد بعدی پلان که همون پلان هست یا نقشه ساختمان که اینجا داریم، چیز خاصی نداره. government میشه دولت، policy سیاست. I'm sure the recession will be over soon. recession میشه رکود اقتصادی. I'm studying. حالا خوب اول این جا خالی ها هم بهتون چیز داده، هینت داده که با چی شروع میشه. okay? I've always wanted to be a political writer. یک نویسنده سیاسی باشم خب یا توی حوزه سیاست بنویسم. I'm not very familiar with. خیلی آشنایی ندارم با، خیلی راجع به فلان موضوع نمیدونم خب. I'm not very familiar with something. اینم یاد بگیرین، اصطلاح خوبیه. و همین دیگه بقیه لغت ها رو بلدین. میریم سراغ تمرین بعدی. تمرین 3 تون باز آدیو هست و باید جاهای خالی رو با ماکسیموم 2 کلمه پر کنید. اوکی؟ Important considerations، حالا نوت‌های مهمی که یا مسائل مهمی که باید مد نظر داشته باشین. Continuing your studies after graduation. Writing your dissertation. Dissertation میشه تز. خب اگر در واقع دوره دکترا باشه عموما بهش میگن dissertation. اگر در دوره ماسترز باشه یا فوق لیسانس بهش میگن thesis. اوکی؟ thesis. اون وقت thesis شما اگر جمع باشه میشه thesis. خب thesis به این صورت. اوکی. Important consideration. پس شما میخواین درستون رو بعد از graduation، بعد از فارغ التحصیلی خب ادامه بدین. اینا نوت‌هایی است باید مد نظر داشته باشین. Many students struggle to find a research area, research professor, research position. باید گوش کنید ببینید آدیو چی میگه. Writing a blank is easier if you make the right choice. Make the right choice. انتخاب درست داشتن. You need to study the چه چیزی رو باید در واقع مطالعه بکنید. Have a wide blank of your field of study. مثلا اطلاعات خیلی زیادی داشته باشی. Wide چی؟ این خیلی اصطلاح مهمیه. Establish what is blank in your field. Establish. Develop. Find. Have a clear idea. Clear understanding رو یادتونه؟ پس یک دید واضح، یک علم و دانش واضح مشخص نسبت به یک هیته داشته باشید. Consider whether there are any blank in existing research. Think about your blank carefully. Ask about blank from outside resource or from outside sources از منابع بیرونی. خب من برای resource هم براتون میذارم که هم معنی به معنی همون منابع هست. resource or resources فرق نمیکنه. و ask your blank to check your results. نتایجتون رو چک هستی، مثلا استادتون چک کنه. بریم سراغ تمرین 3-2. دوباره listening داریم. Listen to the talk again and write synonyms for the words in italics in 3.1. پس توی تمرین 3-1 یک سری از لغتاتون به صورت ایتالیک اومده. به این صورت شما باید سینونیمشون رو اینجا بذارید. پس
من علامت بزنم مثل اینجور لغت ها. اوکی؟ پس سینونیمشون مترادفشون رو توی آدیو میشنوید، بذارید توی جاهای خالی. pronunciation، آدیو رو گوش میدیم. mark the stress on these words: academic, concentrate, distraction, educational, thesis, assignment, controversy. بچه controversy به معنی تضاد هست، یک چیزی که مثلا مغایر با چیز دیگه ای باشه. controversy. dissertation, educated, theory, consideration, conduct به معنی do هست، انجام دادن. خب to conduct research, to do research. economist, research, theoretical تئوری، نظری. right؟ حالا اگر بخوایم بگیم فرضی میشه چی؟ hypothesis میشه فرضیه. hypothesis فرضی میشه hypothetical. خب دوستان درسمون تموم شد. تمرین در واقع درس پنجم تموم شد. شما یه دونه تست دارید. اگر که تمایل داری و دوست داری که این تست رو هم برات توضیح بدم بهم بگو، توی یک ویدیو جدا براتون این رو توضیح میدم. اگه ویدیو رو دوست داشتی لایکش کن، برای دوستاتم بفرست، کامنت هم داشتی پایین برام بذار. اینا همه باعث دلگرمیه. و میرسیم به اول تست 1. بعد از اینکه درس 1 تا 5 رو کامل خوندین حتما این تست رو بزنید. هر جا هم سوال داشتی حتما کامنت کن.